سلام، صبحتون بخیر. خیلی خوش اومدید به کانال امادیتو. من الان 15 کیلومتری شهر لیون فرانسه هستم. یه جای بسیار زیبا، ببینید. تو این سفر تنها نیستم. یکی از دوستان عزیزم به نام کوروش خان با همه همراهی میکنه. کوروش جان، صبح بخیر عزیزم. صبح همتون بخیر. به امید سلامتی و شادی همه دوستانی که با کانال امادیتو همراهی میکنن. خب دوستان، اگه یادتون باشه توی ویدیو آخری که توی کانال هست براتون تعریف کرده بودم که یه سفر جدید میخوام شروع کنم که خیلی خوشحالم که کوروش جان همراه منه تو این سفر. بهم کمک میکنه مثل برادر بزرگتر. امیدوارم که همتون یه دوست خوب مثل کوروش جان داشته باشید. باعث افتخار منه. قربونت برم. عزیز، دوست خیلی خیلی صمیمی و نزدیکی. ما رو یه جا آورده، تقریبا نمیدونم 1000 متر چقدر اومدیم بالا، نمیدونم 500 متر. ما در حدود 15 کیلومتر 20 کیلومتر شهر لیون هستیم. از اینجا باید به سمت پرپینیان که میشه تقریبا آخرین مرزی که با مرز اسپانیا، آخرین شهری که با مرز اسپانیا همراه هست و نزدیک و همجوار هست بریم و از اونجا حرکت کنیم به سمت سرزمین مورد علاقه اماد عزیز اسپانیا و توبیخا، جایی که اماد میخواد در اونجا ساکن بشه. امیدوارم که براش خیلی سعادت و خوشی داشته باشه، همچنین برای شما و کسانی که به هر جهت با اماد در این سفرهای متفاوتی که داره همراهی میکنن. اینجا رو بهتون نشون بدم، ببینید چقدر زیباست دوستان. من فرانسه رو خیلی دوست دارم. بعد خیلی هم به خودم افتخار میکنم که کوروش جان همراهم، هر جا که میگیم فرانسوی صحبت میکنه، منم بهش قبطه میخورم. ولی یه بهونه خیلی خوبیه که منم فرانسوی رو یاد بگیرم. من خیلی بیشتر دوست داشتم روسی حرف بزنم که اماد خیلی بلده، ولی خب دیگه الان بابا روسی همه جای دنیا پخش و پلا شدیم، هر کسی یه گوشه‌ایه. میشه قبطه میخورم که میگم چرا بو رو نمیشه به منتقل کرد. الان ببین این دودی که اینجا راه افتاده دوستان، ما حالا خدا رو شکر دوربین 360 داریم و همه رو براتون تو این تصویر میارم. این دودو الان دارید، ولی چه بوی خوبی میده الان اینجا. کوروش آماده بریم حرکت کنیم. البته دوستان در حین ضبط این ویدیو مثل که سیل اومده متاسفانه در والنسیا و اندلوسیا و ما بین این دو تاییم، یعنی توربیخا آلیکانته. حالا اگه بتونم براتون این گوشه تصویر یا این گوشه براتون میذارم. داریم میریم کجا؟ خیلی زمان بدیه واسه مسافرت کردن، ولی خب راه دیگه نداشتیم. حالا میریم جلو متوجه میشین که چرا راه دیگه نداشتیم. قبل از اینکه داستان خرید خونه دومم در جنوب اسپانیا رو براتون تعریف کنم و نشون بدم، باید یه چیزی رو بگم. توی این ویدیو شما شاهد یکی از چالش برانگیزترین سفرهای زندگی من خواهید بود. علاوه بر اینکه 2300 کیلومتر رو بدون توقف از آمستردام تا آلیکانته رانندگی کردم، سختی‌های زیادی رو هم تجربه کردم، هم فیزیکی و هم فکری. با این حال چون میخوام این ویدیو پر از انرژی مثبت باشه، شما فقط فضای خوب و لحظه‌های مثبتش رو خواهید دید. به همین دلیل پیشاپیش ازتون عذرخواهی میکنم اگه به خاطر سختی‌های این سفر نتونستم اونطور که دلم میخواست ویدیو رو تهیه کنم. امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید. اماد به من محول کرد، گفتش که من توضیح لازم بدم. اینجا جنوبی ترین شهر غرب فرانسه ده هم مرز با اسپانیاست. یعنی ما از پرپینیان که میایم جدا میشه از اتوبان، میایم توی ساحل مدیترانه که وصل میشه اسپانیا و اینجا بهش میگم بویون سوغ مر. بویون مثلا حالا شهریه روی دریا. این قسمت فوق العاده است. خیلی زیباست این دستا. خیلی چسب خیلی محل یکلاقی فرانسویاست. یکلاقی واقعا میان اینجا برای اینکه دوران ریترتشون یا دوران بازنشستگیشون اینجا بگذرونن. زیاد اینجا دیده میشه آدمایی که با سن بالا میان اینجا بچه‌ای رو میخوان بخرن که آروم زندگی کنن. یک رو به دیگه تو اسپانیا است. خب من کمی پول توی زندگیم جمع کردم، سخت کار کردم، سیگار نمیکشم، مشروب نمینوشم، اهل پارتی، کلاب و کازینو نیستم و همیشه سعی کردم اگه اندوخته‌ای دارم جای سرمایه گذاری کنم. شاید یادتون باشه تقریبا 6 ماه پیش، یعنی ماه می، به اسپانیا اومدم و بعد از گذراندن روزای سخت تونستم یه خونه کوچیک بخرم. اون روزا نیاز داشتم به این که ماهیانه کمی درآمد مضاف یا به اصطلاح پسیو اینکام داشته باشم. پروژه‌ای توی ذهنم بود که نمیتونستم به خاطرشون روی درآمد اصلیم ریسک کنم. حالا رو نقطه مرزی هستیم. شما دست راست اسپانیا رو دارید، رو نقطه مرزی هستیم، دست چپ فرانسه است. یعنی از نظر موقعیت جغرافی خیلی خیلی جای حساس و قشنگی. فرانسه دست چپ، اسپانیا دست راست. جنوب فرانسه به راستی که جای خاصیه. خیلی دوست دارم در آینده یه پروژه اینجا کلید بزنم. کلاً وقتی به جنوب اروپا میرسم حس و حالم تغییر میکنه و موتور خلاقیتم دوباره روشن میشه. انگار خاک اینجا با شمال اروپا کاملاً در تضاده.
بعد از گذر از فرانسه وارد اسپانیا شدم و حوالی والنسیا درست در کنار منطقه سیل زده بودم. تا حالا همچین بارونی ندیده بودم. خاطر شدت بارون ما نمیتونیم حرکت کنیم. والنسیا هست 60 کیلومتر والنسیا هست. اینقدر شدت بارون زیاده که واقعا نمیشه حرکت کرد. بالاخره رسیدم تورویخا. مستقیم رفتم دیدن سرگئی که اومده بود پیشوازم. با اینکه دیر وقت بود هر دومون خوشحال بودیم و کلی درباره آینده صحبت کردیم. یادتونه؟ همه چیز از همین خیابون شروع شد. اردیبهشت، ماه من، دریا، آفتاب، اسپانیا و منی که باید به اون چیزی که میخوام برسم. صبح روز بعد سرگئی اصرار کرد که بریم و خونه‌ای رو که خریده بودم از نزدیک ببینیم. خونه‌ای که تا اون لحظه فقط از پشت صفحه نمایش گوشیم دیده بودم. من اینجا رو به صورت آنلاین خریدم، روشی که در اسپانیا به تدریج داره مرسوم میشه. اینجا درست نیم ساعت قبل از رفتن به دفتر اسناد رسمی بهترین فرصت بود تا فلشبکی بزنم به 3 ماه پیش و داستان رو از ابتدا براتون تعریف کنم. زمانی که همه چیز با یه ایمیل ساده شروع شد. سلام عماد، امیدوارم حالت خوب باشه. میدونم که خونه رو بدون کمک بنگاه ما خریدی. هم قیمتی که گرفتی عالیه و هم زرنگ‌بازیت قابل تحسینه. من کمپانی خودم رو راه اندازی کردم و چند تا ایده خوب دارم که مطمئنم از اونها استقبال می‌کنی. منتظر تماست هستم. سرگئی. برای دوستانی که اولین بار ویدیوهای من رو تماشا میکنن باید توضیح بدم که سرگئی یکی از بهترین ایجنت های املاک در کاستابلانکا، انسانی شریف و حرفه‌ای که پول براش در اولویت نیست. بار قبلی که به اسپانیا اومدم یه ویدیو تهیه کردم که تمامی روند خرید خونه در اسپانیا رو توضیح میده. این ویدیو مورد استقبال دوستان قرار گرفت و اطلاعاتش همچنان دست اوله. لینک اون رو در گوشه تصویر قرار میدم. اگه ندیدید حتما تماشا کنید. بعد از دریافت ایمیل سرگئی با اون تماس گرفتم. بعد از صحبت‌های زیاد و انجام تحقیقات متوجه شدیم که میتونم خونه قبلی رو با 14,000 یورو سود بفروشم. خریدار خیلی زود پیدا شد و حتی با خواسته من مبنی بر اینکه مستاجر فعلی تا پایان قراردادش در خونه بمونه موافقت کرد. سرگئی دقیقاً میدونست چی میخوام. خونه نوساز که هم پتانسیل رشد اقتصادی داشته باشه و هم برای زندگی خودم مناسب باشه. کمی دور از هیاهو هم باشه. او اینجا رو برام پیدا کرد و منم به محض دیدن عکس‌ها و فیلم‌ها مبلغ پیش پرداخت رو قبل از اینکه سرگئی به دفتر کارش برسه فاریز کردم. منتظر شدم تا مدارک آماده بشه که این فرآیند در اسپانیا معمولاً حدود 3 ماه طول میکشه. این وسط یه اتفاق جالب و باور نکردنی دیگه هم رخ داد. بار قبلی که در اسپانیا بودم، بانک با درخواست وام من موافقت نکرد. حتی درباره این موضوع هم ویدیویی ساختم که میتونید تماشا کنید. اما این بار نه تنها بانک اسپانیا، بلکه بانک هلند هم با دادن وام به من با نرخ بهره پایین موافقت کرد. حالا انتخاب میون 2 گزینه پیش روم بود: فروش خونه اول با سود خوب یا گرفتن وام برای خرید خونه. تصمیمم رو به شناختی که از من پیدا کردید و حس شیشمتون نسبت به من میسپارم. به نظرتون کدوم رو انتخاب کردم؟ رأس ساعت 11 به دفتر اسناد رسمی رفتم و بعد از امضای سندها طبق قول و قراری که با خودم داشتم به آلیکانته رفتم تا با دریای مدیترانه دیداری تازه کنم و چهره شهری که حالا خونم شده رو به شما نشون بدم. اما هنوز استرس داشتم. پولها به حساب ننشسته بود و با اینکه کلید خونه رو به من داده بودن بازم منتظر تماس سرگئی بودم که بگه پول به حساب فروشنده منتقل شده. من به عنوان کسی که بیش از اندازه فکر میکنه هزار فکر منفی به ذهنم میرسید، اما تنها چیزی که آرامش رو بهم برمیگردوند بودن در اسپانیا، به ویژه در آلیکانته بود. شهری که همیشه حس میکنم مال منه. اولین باری که هواپیمام در این شهر فرود اومد حسی به من گفت خوش اومدی، اینجا منتظرت بودن. این همون ندای قلبم بود. این حس و صدای درونی نیرویی بود که کمک میکرد از سخت‌ترین سال زندگیم عبور کنم. آلیکانته برای من فقط یک شهر نیست، اینجا یه حسه، یه آرامش و یه پناهگاه.
از زمانی که 16 سالم بود و مهاجرت کردم همیشه تنها بودم. روزای بسیار سختی رو گذروندم. اما این 2 سال و نیم در هلند سخت‌ترین دوران زندگیم بود. انگار تمام دنیا دست به دست هم داده بودن تا من رو زمین بزنن. حتی نزدیکترین آدم‌هایی که بهشون کمک کردم براشون کم نذاشتم. بهترین ها رو خواستم و حتی ساختم. در لحظات سخت نه تنها تنهام گذاشتن بلکه با من دشمنی هم کردن. خب من 2 تا انتخاب داشتم. یا اینکه تسلیم بشم و با زندگی مصنوعی در هلند کنار بیام و خودم رو متقاعد کنم که همه چیز خوبه دیگه، یا اینکه به آیین زندگیم عمل کنم. جمله‌ای که سرلوحه زندگیمه و این ویدیو هم با همین جمله شروع شد. تاریک‌ترین لحظه شب درست قبل از طلوع آفتابه. این جمله من رو به یک جنگجو تبدیل کرد. جنگجویی که از 16 سالگی می‌جنگه و همیشه باید برنده بشه. رأس ساعت 4 بعد از ظهر از شرکت تماس گرفتن و خبر انتقال پول به حساب فروشنده رو دادن. بالاخره 5 روز پر استرس، 5 شب بیخوابی به پایان رسید. حالا دیگه داستان کامل شد. مستقیم به خونه رفتم و این بار فرصت داشتم تا اطلاعات بیشتری درباره این ساختمون و قیمتش به شما بدم. این ساختمون در سال 2014 ساخته شد. شرکت سازندش به دلایل مالی ورشکسته شد و این ملک به همراه زمین‌های مجاور بعد از فرآیندهای پیچیده به بانک منتقل شد. بعدها شرکت چند خونه رو خرید. آسانسور و سیستم برق ساختمونش رو بازسازی کرد و اون رو برای فروش گذاشت. قیمت خونه‌های نوساز در کاستابلانکا از 2500 یورو به ازای هر متر شروع میشه که به فاصله از دریا یا به مرکز شهر بستگی داره. آپارتمانی که من خریدم 63 متره و 2 اتاق است. موفق شدم 10% تخفیفم بگیرم که الان با جمع و تفریق میتونید قیمت خونه رو حساب کنید. البته یادتون باشه 10% مالیات و هزینه‌های جانبی خرید در کاستابلانکا رو هم لحاظ کنید. جالبه بدونید که فاز دوم همین ساختمون که در سال 2026 تحویل داده میشه 35% گرونتره. حالا قدم بعدی اینه که اینجا رو برای زندگی آماده کنم. از خرید لوازم خونگی گرفته تا طراحی داخلی. با توجه به تجربه‌ای که در طراحی داخلی و مدیریت پروژه‌ها در اوکراین داشتم، باید بهترین تصمیم‌ها رو بگیرم تا هزینه‌ها رو به حداقل برسونم. راستی اگه شما جای من بودید چه تغییری در طراحی اینجا میدادید؟ یا شاید همه چیز رو همینطوری که هست نگه می‌داشتید؟ برام توی کامنت حتما بنویسید. در پایان میخوام از کمپانی VSM Partners و مؤسسانش سرگئی و والنتینا بابت لطف و پشتیبانیشون تشکر کنم. سرگئی برای شما یه پیام داره. Salam به دوستان اماجیتو. I'm Valentina. I'm Sergey. We are from VS Partners Real Estate and Consulting Company in southern Spain. We have a great deal of properties in our offer and we cooperate with all banks and institutions here in our region. We will be happy to help you while searching your property. Or maybe you want to sell your property here in Spain. We also can help you. We hope to see you in Spain in our beautiful Costa Blanca soon. See you! و در آخر مرسی که با من در این لحظات همراه بودید. اینجا کانال امادیتو، جایی که با هم تجربه میکنیم و رشد میکنیم. مرسی که با من سفر کردی و مرسی که هستی. تا دیدار بعد شما رو به خداوند بزرگ میسپارم.